As part of its Go Help program, Deutsche Post, DHL and UNDP are helping to get airports ready for disaster. This means assessing airports to determine where problems may occur and helping airport staff to make the necessary arrangements. Our goal is to help airports prepare for the worst case scenario. Being prepared is essential to protecting lives and resources. Climate change means that storms, droughts and floods may only increase in frequency and severity. UNDP and Deutsche Post DHL are helping partners to become less vulnerable to disasters by focusing on preparedness and resilience. The management of airports is absolutely central to an emergency response. این نکاتی که هست برای اینکه که یادآوری کنم به خودمون شما میدونید که فرودگاهها یه نقش اساسی در امداد مدیریت بحران خواهند داشت در این حوادث. And believe me, ladies and gentlemen, we need it. و قطعاً بدونید که ما به شدت بهش نیاز خواهیم داشت. Because here in Iran, we are one of the countries that's most exposed to natural disasters of any country on the planet. بدونید که ایران جزو 10 کشور اول حادثه‌خیز در دنیاست که بیشتر جزو حوادث در جاهای اتفاق میفته. یکی از موضوعات مهم و کلیدی که ما به عنوان برنامه عمران ملل متحد از برگزاری کارگاه آمادگی فرودگاهها برای مواجهه با بلای طبیعی دنبال می‌کنیم این هستش که فضای مناسبی رو برای مشارکت کلیه دست‌اندرکاران و ذی‌نفعانی که در امر مدیریت بحران درگیر هستن فراهم بکنیم که آمادگی لازم برای مواجهه با بحران رو در فرودگاه مهرآباد داشته باشن. و یکی دیگه از اهداف کلیدی که ما از برگزاری این کارگاه دنبال می‌کنیم این هستش که بتونیم برنامه‌ریزی مناسبی رو برای فراهم کردن و امدادرسانی مناسب بین‌المللی در واقع در اختیار بگذاریم و در صورتی که خدای نکرده یک فاجعه طبیعی یا یک بحرانی ما در شهر تهران باش مواجه باشیم و نیاز به امدادرسانی بین‌المللی باشه، دست‌اندرکاران فرودگاه مهرآباد آمادگی لازم و برنامه مناسب رو داشته باشن برای مواجهه و مقابله با این بحران. In a country like Iran that is so in such risk of disaster, especially earthquake, but also other disasters, it's extremely important to be prepared for what may come and to organize the best way possible. By bringing in this Get Airports Ready for Disaster exercise, UNDP is helping to establish a platform, a network of all these institutions that are responsible, to bring them together, to think about what is necessary, what can be done, where the gaps are, what needs to be thought of, and this is extremely important. الان بلایای طبیعی در کشورها یعنی به نوعی حالا به خاطر تغییراتی که از لحاظ اکولوژیکی و منطقه‌ای رخ داده بیشتر شده، مثلا زلزله. ما اخیراً زلزله منطقه غرب کشور کرمانشاه رو داشتیم که در این نقشم فرودگاه مهرآباد نقش اساسی داشته و این دوره میتونه کمک کنه ظرفیت‌های مختلفی که در بخش‌های مختلف وجود داره ما بتونیم این ظرفیت‌ها رو هم شناسایی کنیم، هم بتونیم با همدیگه ارتباط بدیم و
هماهنگی هایی که در بین بخش‌های مختلف با مدیریت واحد انجام میگیره میتونه خیلی کمک کنه به مدیریت بحران و اینی که امداد رسانی رو تسهیل کنه و ما میتونیم از ظرفیت موجود فرودگاه با لحاظ ظرفیت ارگان‌های دیگه بیشتر استفاده کنیم. همکارانی که الان تو دوره آموزشی حضور دارن شرکت فرودگاه و ناوبری هوایی کشور هستن یا ایران، فرودگاه مهرآباد، دستگاه حراستی امنیتی که در فرودگاه مهرآباد فعالیت دارن، سازمان مدیریت بحران ایران، سازمان مدیریت بحران شهر تهران، هلال احمر، که چند تا از آژانس‌های سازمان ملل که واجب هست حضور پیدا می‌کنن، نیرو هوایی، دستگاه نظامی که خدمتشون هستیم و سه شرکت هندلینگ یا گراند هندلینگ کارگو مستقر در فرودگاه مهرآباد و شرکت ایران ایر که در واقع بزرگترین تأسیسات رو در داخل فرودگاه مهرآباد دارن. این کلیت افرادی هستش که در واقع حالا دستگاه دیگه هم تک و توک ما کارشناسانی داریم، مثلا سازمان هوایی کشوری هم حضور دارم، از گمرکی کشورم نماینده هست، ولی خب غالب نمایندگان از بچه‌های هستن همکارانی هستن که فرودگاه‌ها حضور پیدا کردن. It was also welcome to see the level of support we had from the airport management, and they actually attended the course as well. That's quite unusual and was very welcome. It made our job easier and it impressed on the other participants how important it was. کشیدن بعضی از موضوعاتی که ما روزانه مبتلا به اونم هستیم ولی از کنار اون به راحتی عبور میکنیم، در این کارگاه طرح شده که میتونه در سطح ملی براش برنامه‌ریزی داشته باشیم و براش اعتبارهای خاصی رو در نظر بگیریم و ملی هم فکر بکنیم. اصلا صنفی نیست، یعنی فرودگاهی نیست. موضوع گارد ما رو به سمتی در واقع سوق داد که فرودگاه و متولیان در واقع فرودگاه پا رو فراتر از دایره یا گستره فرودگاه بذارن، با نهادهای ملی و حتی بین المللی یا مشارکتی رو داشته باشن، اطلاعاتشون رو شیر بکنن و به واسطه همین بتوانن در آینده بحران احتمالی رو خوب مدیریت بکنن. Okay, so the results we've achieved in the workshops that we've conducted in the past 5 years is that the airports now have a plan. They have a response plan. So when there is a disaster, each of the entities, the key entities within the airport, know what they need to do and the processes that they need to put in place to help support the country in the aftermath of a disaster. So if they're organised, it means that when the aid starts to flow into the country, there's a greater chance that it will get into the country and get into the people who need it faster than it would have pre-GARD. So to date we've done 44, this will be the 44th GARD workshop that we've done, and certainly the benefits that the countries have seen in terms of preparedness and those plans been part of the National Disaster Plan. Response plan means that they're in a stronger position to respond to a disaster if it does hit if it affects the country rather. Yeah.